أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अपने आका की इत्तिबा में در پیروی از سرورمان قصد دارم برخی از رویدادهای مربوط به تلاش‌های حضرت مسیح موعود علیه السلام برای اقامه توحید، الگوهای عملی ایشان، نصایحشان به پیروان و شیوه تربیت آنان را بیان کنم. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه می‌فرمایند که حضرت مسیح موعود همواره می‌فرمودند پسر فردی از دنیا رفت و یکی از دوستانش برای عرض تسلیت نزد او رفت. آن مرد با دیدن دوستش فریادی کشید و به گریه افتاد و گفت خدا در حق من ظلم بزرگی روا داشته است. گویی به گمان او خدای تعالی حقی از وی را ضایع کرده بود. ایشان در بیان سخن حضرت موعود فرمودند اما باید اندیشید که بنده چرخی بر گردن خدا دارد. من همواره در شگفتم که چگونه کسانی که به نماز، روزه، زکات، حج، تقوا و طهارت خویش می‌بالند به هنگام بروز سختی‌ها فریاد برمی‌آورند که خدا به ما ظلم کرده است. اما بر دل آن شاعر شرابخوار هندی که کاملا از دین غافل بود در لحظه ای از تجلی حقیقت با وجود اعتیاد به شراب الهام خدا نازل می شود و می سراید جان دادم در حالی که جان را او داده بود. حقیقت این است که حقش ادا نشد. از این رو انسان باید همواره به یاد داشته باشد که نعمتها و فرزندانی که به ما عطا شدند تنها از فضل خدا بودند. این مسئله ایجاب می کند که پیوسته در پیشگاه خدا سر تعظیم فرود آوریم. با هر گفتار و کردار خود توحید او را متجلی سازیم و هرگز حتی اندک شائبه ای از شرک در درونمان راه نیابد. هیچگاه نباید بپنداریم که حقی بر گردن خدا داریم. با اندکی عبادت هیچ حقی ادا نمی شود، بلکه ما این اعمال را تنها برای سود خویش انجام می دهیم. بنابراین شاعری که ایشان از او یاد کردن دقیقا همین را میگوید که خدا جان بخشید، ما را در این دنیا آفرید و پا به این جهان گذاشتیم، اما حق شکرگزاری او را چنان که شایسته است نمیتوانیم ادا کنیم. حضرت مصلح موعود در همین راستا واقعی واکنش حضرت مسیح موعود را در پی درگذشت یکی از پسرانشان اینگونه بیان می‌فرمایند. مبارک احمد پسر کوچک حضرت مسیح موعود بود و ایشان علاقه وافری به او داشتند و در ایام بیماریش با دلسوزی فراوان از او پرستاری کردند. از این رو حتی حضرت خلیفة المسیح اول نیز گمان می‌کردند که اگر مبارک احمد از دنیا برود حضرت مسیح موعود دچار اندوهی عظیم خواهند شد. در لحظات آخر حضرت مولوی در حال گرفتن نبض او بودند که به حضرت مسیح موعود عرض کردند مشک بیاورید و از آنجا که نبض کودک در حال ایستادن بود
تصور این است که در گذشته او چه داغ گرانی بر دل حضرت مسیح موعود خواهد گذاشت. چنان بر ایشان یعنی بر حضرت خلیفة المسیح اول اثر کرد که همانطور ایستاده بر زمین افتادند. اما هنگامی که حضرت مسیح موعود دریافتند که مبارک احمد درگذشته است، در همان لحظه با صبری مثال زدنی شروع به نوشتن نامه‌های به یاران خود کردند با این مضمون که مبارک احمد درگذشته است، اما نباید از این پیش آمد بیتابی کرد. این مشیت خدا بود که باید بر آن شکیبایی ورزیم. سپس از اتاق بیرون آمدند و با لبخند به سخنرانی پرداختند و فرمودند الهام خدا درباره مبارک احمد تحقق یافت، چنانکه ایشان بیتی نیز در زبان اردو در این باره دارند: آن که فرا می‌خواند از همه محبوب تر است. ای دل جان خود را فدای او کن. به همین ترتیب حضرت مصلح موعود در جای دیگر هنگام بیان سیره حضرت مسیح موعود می‌فرمایند: من بارها سخنی را از حضرت مسیح موعود شنیدم. ایشان با اشاره به سلطان عبدالحمید خان پادشاه برکنار شده ترکیه می‌فرمودند من یک سخن از سلطان عبدالحمید خان را بسیار میپسندم. با وجود این که بسیاری از کارهای او نادرست بود، اما این سخنش بسیار به دلم نشست. آن سخن چه بود؟ زمانی که مسئله جنگ با یونان مطرح شد، وزیران بهانه‌های فراوانی آوردند. در واقع سلطان عبدالحمید خواهان جنگ بود، اما وزیران تمایلی نداشتند و به همین دلیل بهانه تراشی می‌کردند. سرانجام وزیران گفتند که برای جنگ فلان چیز و به همان چیز آماده است، اما با اشاره به مسئله حیاتی افزودند که برای فلان امر تمهیداتی اندیشیده نشده است. یعنی گفتند ما کاملا آماده ایم، اما این کمبود وجود دارد و به دلیل این کاستی جنگیدن بسیار دشوار است. برای مثال چنین در نظر بگیرید که آنان گفتند، به احتمال قوی همین را گفتند، که تمامی قدرت‌های اروپایی در حال حاضر برای کمک به یونان متحد شدند و ما برای مقابله با این مسئله چاره‌ای نداریم. حضرت مسیح موعود می‌فرمودند که هنگامی که وزیران مشورت خود را ارائه دادند، مشکلات را برشمردند و گفتند که فلان چیز فراهم نیست، سلطان عبدالحمید پاسخ داد باید کمی به خدا هم توکل کرد. حضرت مسیح موعود از این جمله سلطان عبدالحمید بسیار لذت می‌بردند و می‌فرمودند من این ویژگی او را که بر خدا توکل کرد بسیار می‌پسندم. حضرت صاحبزاده میرزا بشیر احمد در بیان واقعه پیرامون غیرت حضرت مسیح موعود نسبت به توحید می‌نویسند: حضرت منشی ظفر احمد کاپورتالوی در نامه‌ای برایم نقل کردند که حضرت مسیح موعود دچار عارضه سرگیجه بودند. از حملات سرگیجه رنج می‌بردند. درباره طبیبی شنیده شد که در درمان این بیماری مهارت خاصی دارد و پزشکی بسیار حاذق است. از این رو او را فراخواندند، هزینه سفرش را دادند و با ارسال نامه‌ای او را از راه دور دعوت کردند. آن طبیب پس از معاینه حضرت پرنور گفت در عرض 2 روز شما را بهبود میبخشم. این که چیزی مهمی نیست. در 2 روز شما را کاملا درمان میکنم. با شنیدن این سخن حضرت مسیح موعود به اندرون رفتند و در یادداشتی به حضرت مولوی نورالدین نوشتند من به هیچ وجه نمیخواهم این شخص مرا درمان کند. آیا او ادعای خدایی دارد؟ هزینه بازگشت و 25 روپیه دیگر نیز به او بدهید و روانه‌اش سازید. و بدین گونه نیز عمل شد. به همین ترتیب حضرت مفتی محمد صادق هنگام بیان سیره حضرت مسیح موعود می نویسد: حضرت مسیح موعود می فرمودند خدا کسانی را دوست می دارد که برای پاسداشت عظمت و عزت او حمیت و غیرت می ورزند. چنین افرادی در مسیر باریک گام بر می دارند و هر کس و ناکس نمی تواند با اذن آنان هم قدم شود. تا زمانی که جوششی برای خدا وجود نداشته باشد
انسان به هیچ لذتی دست نمی یابد تا زمانی که جوششی درونی برای خدا در دل انسان پدید نیاید و از آمیختگی با هوای نفس و اندیشه سود و زیان دنیوی پیراسته نگردد، هیچ عبادت و صدقه ای از او پذیرفته نمی شود. این نکته بسیار مهمی است. تا زمانی که انسان از آمیختگی با هوای نفس و اندیشه منافع دنیوی تهی نگردد، هیچ عبادت و صدقه ای از او پذیرفته نمی شود. کسی که برای خدا غیرت می ورزد از هم نوعان خویش پیشی می گیرد و چنین کسانی از جانب خدا برکات فراوانی دریافت می کنند. از این رو برای استجابت دعا نیز ضروری است که انسان به توحید یقین و ایمان کاملی داشته باشد و پیش از هر چیز برای دستیابی به محبت خدا دعا کند. کسانی که می‌نویسند ما بسیار دعا کردیم، چنین چنان کردیم، نماز نافله خواندیم، صدقه دادیم، اما دعایمان مستجاب نشد، باید اندکی در این باره تأمل کنند. این نسخه است که حضرت مسیح موعود تجویز فرمودند. حضرت میرزا بشیر احمد هنگام بیان سیره حضرت مسیح موعود در جایی می‌فرمایند خدا نیز محبت حضرت مسیح موعود را با چنان قدردانی عرض نهاد که تنها سزاوار رحمت بیکران و شایسته قدرشناسی بی‌نظیر اوست. از این رو خدا ایشان را مخاطب قرار داده و می‌فرماید انت منی به منزلت توحیدی و تفریدی، انت منی به منزلت ولدی، انی معک یا ابن رسول الله. یعنی از آنجا که تو در این زمان پرچمدار توحید من هستی و سرمایه از دست رفته توحید را بار دیگر در جهان احیا می کنی، ای مسیح محمدی، تو برای من و همان اندازه محبوبی که یگانگی و یکتایی هم برایم محبوب است. از آنجا که مسیحیان از روی دروغ و افترا مسیح خود را فرزند حقیقی خدا پنداشتند، غیرت من ایجاب کرد که با تو چنان محبتی بورزم که سزاوار فرزند است، تا بر جهانیان روشن شود که حتی شاگردان محمد رسول الله نیز میتوانند به مقام اطفال الله دست یابند. و از آنجا که تو در خدمت به دین محبوبم محمد مصطفی شبان روز مستغرق و در محبت او محو هستی، من تو را به عنوان فرزند روحانی این محبوبم با نشان محبت بیزوال و همراهی همیشگی خویش سرفراز میسازم. این است مفهوم الهامی که به حضرت مسیح موعود نازل شد و من اکنون آن را خواندم. در ضمن بیان سیره ایشان حضرت میرزا بشیر احمد در جای دیگری می نویسند هدف و غایت عظیم از بعثت حضرت مسیح موعود خدمت به اسلام و اقامه توحید بود. در آن دوران توحید حقیقی بیشترین رویارویی را با مسیحیت داشت. البته امروزه نیز در برخی مناطق این گونه است که در پس پرده توحید خطرناکترین نوع شرک را آموزش می‌دادند و با قرار دادن حضرت مسیح ناصری به عنوان فرزند خدا نعوذ بالله او را در کنار ذات احدیت می‌نشاندند. از این رو حضرت مسیح موعود غیرت و خروشی عظیم علیه مسیحیت داشت. افزون بر این در احادیث نیز مهمترین وظیفه منصب مسیحیت ایشان کسر صلیب، یعنی شکستن صلیب بیان شده است. به همین دلیل ایشان بر وفات حضرت عیسی بسیار پافشاری می‌کردند، زیرا اثبات همین یک مسئله به تنهایی برای در هم شکستن مسیحیت کافی است. باور دیگر با اثبات وفات مسیح نه الوهیتی باقی میماند، نه نام نشانی از تأسیس بر جای میماند و نه مسئله کفاره میتواند بر پاهای لرزان خود بایستد. بیشک عقیده به وفات مسیح ناصری طبیعتاً نخستین گام برای اثبات حقانیت شخص حضرت مسیح موعود نیز به شمار می رود. اما اهمیت اصلی این مسئله که موجب تأکید فراوان حضرت مسیح موعود بر آن می شد به ابطال و رد مسیحیت کلی باز می گردد. ایشان در اینجا از واژه هندی کاهندن استفاده کردند که به معنای رد کردن است. از این رو ارغب می‌فرمودند شما بگذارید مسیح بمیرد، زیرا حیات اسلام در همین نهفته است. ای کاش سایر برادران مسلمان ما با درک این نکته دست کم در رویارویی با مسیحیت با ما همصدا می‌شدند
پذیرش یا عدم پذیرش ادعای حضرت مسیح موعود مسئله دیگری است، اما دست کم در اینجا که برتری اسلام به اثبات میرسد با هم نوا شوند. عقاید باطل مسیحیت و گسترش جهانی این عقاید در آن دوران چنان بار سنگینی به دل حضرت مسیح موعود گذاشته بود که ایشان در جایی با بیقراری ناشی از درد و اندوه با جلالی خاص می‌فرمایند: من هر دم در اندیشه‌ام که میان ما و نصارا به گونه‌ای فیصله یابد. دلم از فتنه مرد پرستی خون است و جانم در تنگنای شگفت گرفتار شده است. چه دردی از این جانکاهتر که انسان عاجز به جایگاه خدایی رسانده شود و مشتی خاک پروردگار جهانیان پنداشته شده است. من مدتها پیش از این غم جان سپرده بودم اگر مولایم و خدای قادر و توانایم به من تسلی نمی بخشید که سرانجام پیروزی از آن توحید است. حضرت مسیح موعود می‌فرمایند خدا می‌داند و او بر هر امری بهترین گواه است که آن چیزی که در راه او پیش از همه و بیش از همه به من عطا شده قلب سلیم بود، یعنی دلی که ارتباط حقیقیش با هیچ چیز جز خدا نبود. روزگاری جوان بودم و اکنون پیر شدم، اما در هیچ برهه‌ای از عمر خود پیوندی حقیقی با هیچ کس جز خدا نیافتم. به سبب همین سوز محبت هرگز به مذهبی که عقایدش با عظمت و یگانگی خدا در تضاد باشد و یا مستلزم هر گونه توهینی به ساحت او گردد رضایت ندادم. به همین دلیل مذهب مسیحیت مورد پسند من واقع نشد، زیرا در هر قدم آن توهین به خدای نهفته است. انسانی عاجز که حتی نتوانست به خویشتن یاری رساند به عنوان خدا قلمداد شده است. حضرت مفتی فضلالرحمن مهاجر بیان می‌کنند در خانه‌ام 2 دختر پیاپی متولد شدند که به فضل خدا چنان که خود ایشان در زمان روایت این ماجرا بیان می‌کنند در قید حیات بودند. پس از آن پسری به دنیا آمد که نمی‌تواند سخن بگوید و نمی‌شنید. این پسر اول عموماً بیمار بود. سپس پسر دومی متولد شد که باهوش و تندرست بود. عادات و چهره اون کودک چنان دلربا بود که در همان سنین خردسالی تمامی کارهای خانه را انجام میداد و با کوچکترین اشاره‌ای منظور را در می‌یافت. به گفته ایشان پسر بسیار باهوش و مستعد بود. به همین دلایل مهر و محبت من به او بسیار فزونی یافت. پسر اول که بیمار بود در 4 سالگی درگذشت. این پسر دوم که نیز باهوش بود وقتی به سن 4.5 سالگی رسید به تب حصبه مبتلا شد. من اون را بسیار درمان کردم اما هیچ نشانه ای از بهبودی به چشم نمیخورد. در 15مین روز بیماریش به سرسام مبتلا شد. سرسام بیماری شبیه به مننژیت است که در آن پرده‌های مغز ملتهب میشوند. من نامه‌ای برای درخواست دعا به خدمت حضرت مسیح موعود نوشتم مبنی بر اینکه این پسر بسیار به من عزیز است، دعا کنید زنده بماند. ایشان در پاسخ فرمودند ان شاء الله دعا خواهم کرد، اما اگر تقدیر مبرم باشد قابل دفع نیست. من با خواندن این نامه یقین پیدا کردم که این کودک زنده نخواهد ماند. از قضا در روز 4 حال او بسیار وخیم شد. حضرت در آن روز برای شرکت در جلسه دادگاه عازم گورداسپور بودند. از آنجا که من برای شرکت در تمام جلسات دادگاه همراه با حضرت مسیح موعود می‌رفتم، از آن روز نیز برای عزیمت حاضر شدم. هنگامی که ایشان از منزل بیرون آمدند در ابتدا مرا مخاطب قرار دادند و فرمودند حال فرزندت چگونه است؟ عرض کردم حضرت خودتان تشریف بیارید ببینید، خانه‌ام همین نزدیکی است، در وضعیت بسیار وخیمی است. هنگامی که ایشان به خانه آمدند و کودک را دیدند فرمودند او بسیار بیمار است. امروز تو به گورداسپور نیا و با من همراه نشو. ایشان عازم سفر شدند و روز بعد حوالی ساعت 4 آن کودک درگذشت. روز پس از آن حضرت پرنور ساعت 10 صبح از گورداسپور برگشتند. من نیز با شنیدن این خبر برای مصافحه پیش رفتم، در حالی که دختر کوچکم را که از آن پسر کوچکتر بود در آغوش داشتم. حضرت با دیدن من فرمودند از درگذشت فرزندت بسیار اندوهگین شدند، اما به گمانم محبت تو به او تا مرز شرک پیش رفته بود. به همین دلیل
زنده ماندنش محال به نظر می رسید. به هر حال من برای فرزند دعاهای بسیاری کردم. خدا به تو نعم البدل عطا خواهد فرمود و او شنوا و گویا خواهد بود. یعنی خداوند فرزندی جدید عطا خواهد کرد که هم شنوا و هم گویا و کاملا سالم خواهد بود. در ادامه ایشان میگویند که پس از آن فضل کریم متولد شد. نامی که پسران ایشان فضل کریم بود. سپس عبدالحفیظ به دنیا آمد. پس از آن 2 سقط جنین رخ داد که هر 2 جنین پسر بودند. پس از آن پسر دیگر متولد شد. سپس عبدالله، سپس عبدالکریم و در نهایت احمد به دنیا آمدند. به فضل خدا پس از آن ماجرا صاحب 5 فرزند شدند که همگی به لطف الهی زنده ماندند و عمر طولانی یافتند. پس ایشان همواره درس توحید را به صحابه خویش می‌آموختند و برای تسلی خاطر آنان دعا نیز می‌فرمودند و خدا با استجابت دعای ایشان 5 پسر به این صحابی عطا فرمودند. حضرت مسیح موعود می‌فرمایند خدا می‌خواهد تمامی ارواحی را که در اقلیم‌های گوناگون زمین پراکنده‌اند، چه در اروپا چه در آسیا و از سرشتی پاک برخوردارند، به سوی توحید بکشاند و بندگان خود را بر دین واحد گرد آورد. این همان هدف خداست که مرا برای آن به این دنیا فرستاده است. پس شما نیز از این هدف پیروی کنید، اما با نرمخویی، حسن خلق و پافشاری بر دعا. سپس ایشان در جای دیگر می‌فرمایند تمام مسرت و شادمانی من در همین نهفته است و غرض اصلی از بعثت من نیز همین است که توحید خدا و عزت رسول در دنیا اقامه گردد. حضرت پیر افتخار احمد هنگام بیان سیره ایشان می‌فرمودند حضرت مسیح موعود خادمی به نام پیرادته داشتند. ما همه او را با همین نام پیراندته صدا می‌زدیم، اما هنگامی که حضرت او را فرا می‌خواندند پیریدته خطاب می‌فرمودند. پیریدته نه پیراندته. واژه پیراندته در زبان محلی به معنای داده شده از سوی پیران است، اما پیریدته یعنی داده شده از سوی پیر، یعنی داده شده از سوی پیر من که همان الله است. این همان توحیدی است که خدا در الهامی خطاب به حضرت می‌فرمودند خذوا التوحید یا ابناء فارس، ای فرزندان فارس توحید را چنگ زنید، توحید را چنگ زنید. پس این الهام را باید نسل ایشان و بلکه هر مؤمنی برای بقا و پیشرفت درونی خود همواره مد نظر داشته باشد. هر کسی که وارد سلسله بیعت می شود باید آن را پیش چشم بدارد. با ورود به بیعت ایشان همه افراد در نام ایشان ادغام شده و در زمره فرزندان و نسل ایشان قرار گرفتند. اگر به این توحید تمسک جویند در دنیا و دین عزت خواهند یافت، وگرنه هیچ پیوند خونی یا صرف بیعت کردن سودی نخواهد بخشید. حضرت حافظ محمد ابراهیم رضی الله بیان می‌کنند نخستین باری که من به همراه جناب حکیم عبدالعزیز و جناب حکیم عطا محمد به خدمت پربرکت حضرت مسیح موعود شرفیاب شدیم، در آن روزها نیز حضرت در گورداسپور تشریف داشتند. هنگامی که ایشان از اتاق بیرون می آمدند، هر 3 نفر ما کنار در ایستاده بودیم. من و جناب حکیم عبدالعزیز به حضرت السلام علیکم عرض کرده و با ایشان مصافحه کردیم، اما برادر عطا محمد خود را بر پاهای حضرت مسیح موعود انداخت. حضرت بازوی او را گرفته و بلند کردند و فرمودند خدا مرا در این زمانه دقیقاً برای محو همین نوع شرک ها مبعوث فرموده است. بوسیدن پاها شرک است. سپس با ایشان نیز مصافحه فرمودند. به همین ترتیب حضرت میرزا بشیر احمد بیان می‌کنند که جناب قاضی محمد یوسف فشاوری از طریق نامه‌ای به من اطلاع دادند وقتی در ابتدا به قادیان رفتم شخصی پسرش را برای دیدار به حضرت آورد. هنگامی که آن پسر برای مصافحه با حضرت جلو رفت به نشانه تعظیم قصد داشت به پاهای حضرت مسیح موعود دست بکشد. در آن هنگام حضرت با دستهای مبارک خویش مانع از این کار شدند. آن دیدم که چهرهشان سرخ شد و با جوش و خروش
فراوان فرمودند پیامبران برای محو شرک به دنیا می آیند و رسالت ما نیز از بین بردن شرک است، نه برپا داشتن آن. حضرت مسیح موعود می‌فرمایند من با اینکه کسی از من عکس بگیرد به شدت مخالفم. در این خصوص مسئله عکس گرفتن نیز در اینجا روشن می شود. بسیار از افراد به شیوه نادرست عکس‌های خود، عکس‌های مسیح موعود و خویشاوندان و بستگانشان را نگه می دارند. از این رو من این مطالب را بیان می کنم. می‌فرمایند من به شدت مخالفم که کسی از من عکس بگیرد و آن را مانند بت پرستان نزد خود نگه دارد یا منتشر کند. من هرگز چنین حکمی ندادم که کسی چنین کاری کند و هیچ کس بیشتر از من دشمن بت پرستی و تصویر پرستی نخواهد بود. اما دیدم که امروزه مردم اروپا هرگاه بخواهند تألیفات شخصی را ببینند ابتدا مایلند عکس او را ببینند، زیرا در کشور اروپایی علم فراست بسیار پیشرفت کرده است و اغلب آنان نه اکثریتشان تنها با دیدن عکس میتوانند تشخیص دهند که آیا مدعی صادق است یا کاذب. و آن افراد به دلیل هزاران فرسنگ فاصله نمیتوانند به من برسند و نمیتوانند چهره‌ام را ببینند. بنابراین اهل فراست آن دیار از طریق عکس در حالات درونی من تأمل میکنند. اما بسیاری هستند که از اروپا یا آمریکا برایم نامه ها نوشتند و در نامه های خود آوردند که ما عکس شما را به دقت بررسی کردیم و طریق علم فراست ناگزیر به پذیرش این حقیقت شدیم که کسی که این عکس متعلق بوست نمیتواند کاذب و دروغگو باشد. و یک زن آمریکایی با دیدن عکس هم گفت، یعنی با دیدن عکس حضرت مسیح موعود نوشت که این تصویر یسوع یعنی عیسی است. پس به این منظور و تا همین حد من در برابر جاری شدن این طریق بنابر مصلحت سکوت اختیار کردم و همین دلیل من اجازه عکس گرفتن دادم، وگرنه اگر موجب وسوسه شرک شود مطلقا ممنوع است. فرمودند انما الاعمال بالنیات و مدار اعمال بر نیت هاست و مذهب من این نیست که حرمت تصویر قطعی است. من نیز این را نمیگویم که عکس گرفتن مطلقا حرام است. از قرآن شریف ثابت است که گروهی از جنیان برای حضرت سلیمان تصویر می ساختند و بنی اسرائیل تا مدتها تصاویر انبیا را نزد خود داشتند. بنی اسرائیل تصاویر انبیا را داشتند که در میان آنها تصویر پیامبر اکرم نیز وجود داشت و جبرئیل تصویر حضرت عایشه را بر روی پارچه ابریشمی به پیامبر نشان داد و در آب تصاویر برخی حیوانات به طور طبیعی بر روی سنگها نقش می‌بندد. در مکانهایی که زلزله رخ می‌دهد، در کوه‌ها، جایی که زیر آوار می‌مانند، تصاویر آنها نقش می‌بندد. و این دستگاهی که اکنون به وسیله آن عکس گرفته می‌شود، یعنی دوربین، در زمان انحضرت اختراع نشده بود و دستگاه بسیار ضروری است که طریق آن می‌توان برخی از امراض را تشخیص داد. پس مسئله تنها به عکس‌ها محدود نمی‌شوند، بلکه ایشان فرمودند که با آن میتوان امراض را نیز تشخیص داد. اکنون این نظام بسیار پیشرفته‌تر شده است. در آن زمان مربوط به اشعه ایکس بود. فرمودند میتوان تشخیص داد. به دستگاه تصویربرداری دیگری نیز اختراع شده است که به وسیله آن از استخوان‌ها عکس میگیرند از طریق اشعه ایکس و برای تشخیص امراض نظیر درد مفاصل و نقرس و غیره از طریق این دستگاه عکس میگیرند و حقیقت مرض معلوم می شود. اکنون اسکن، MRI و بسیار چیزهای دیگر رایج شده است. پس ایشان در حد دستگاه آن زمان توضیح دادند که این دستگاه بسیار مفیدی است. بنابراین اینکه بگویم اصلا نباید مقابل آن قرار گرفت نیز نادرست است. هدف باید نیک باشد. انما الاعمال بالنیات. پس اگر نیت درست باشد و شرکی در من نباشد اشکالی ندارد. ایشان در ادامه می‌فرمایند به همین ترتیب از طریق عکس فواید علمی بسیاری به دست آمده است. از طریق تصویر که همان عکس عام است نیز فوایدی حاصل شده است، چنانکه برخی از انگلیسی ها از طریق عکس تصاویر تمام جانداران جهان از انواع مختلف ملخ‌ها گرفته تا هر نوع پرنده و چرنده را در کتاب خود چاپ کردند. امروز شبکه‌های مختلفی مانند نشنال جیوگرافی و غیره نیز فعالیت می‌کنند که با عکس گرفتن جزئیات دقیق از حیوانات ارائه می‌دهند. به هر حال ایشان می‌فرمایند که موجب پیشرفت علمی شده است
پس چگونه میتوان گمان برد خدایی که به علم ترغیب میکند استفاده از دستگاهی را حرام قرار دهد که به وسیله آن امراض بسیار دشوار تشخیص داده می شود، وسیله برای هدایت یافتن اهل فراست می گردد. اینها تماما جهالت هایی است که گسترش یافته است. این که بگوییم عکس حرام است یا ممنوع است نیز نادرست است. بله، نیت باید نیک باشد. فرمودند چرا مولوی های کشور ما روپیه های دارای چهره شاهی و سکه های 2 آنه‌ای، 4 آنه‌ای، 8 آنه‌ای را از جیب‌ها و خانه‌های خود بیرون نمی‌اندازند؟ اگر این مولوی ها تا این حد افراطی هستند، پس چرا این سکه‌ها، روپیه ها و اسکناس های ما که روی آنها تصاویر پادشاهان چاپ شده است را از خانه‌هاشان بیرون نمی‌ریزند؟ چرا آنها را در جیب خود حمل می‌کنند؟ آیا روی این سکه ها تصویر نیست؟ افسوس که این افراد به ناحق با بیان سخنان نامعقول به مخالفان موقعیت می‌دهند تا بر اسلام بخندند. اسلام تمامی کارهای لغو و اعمالی را که مؤید شرک هستند حرام کرده است، نه کارهایی را که موجب پیشرفت علم بشری میشوند و وسیله‌ای برای شناخت امراض میگردند و اهل فراست را به هدایت نزدیک میسازند. با این همه من هرگز نمیپسندم که افراد جماعت من بدون چنان ضرورتی که آنها را ناگزیر سازد انتشار عمومی عکس مرا پیشه و کسب خود قرار دهند. اگر هدف نیک باشد اشکالی ندارد، اما این تصویرها را وسیله برای درآمدزایی قرار ندهید، زیرا از این طریق رفته رفته بدعت‌ها پدیدار میشوند و به شرک میانجامند. از این رو من در این مورد نیز به جماعت خود نصیحت میکنم که تا حد امکان از چنین کارهای برکنار بمانند. من کارت‌های برخی از آقایان را دیدم که در حاشیه پشت آنها عکس خود را گذاشتند. ما با چنین اشاعتی به شدت مخالفم و نمیخواهم هیچ شخصی از جماعت ما مرتکب چنین کاری شود. انجام دادن کاری برای یک غرض صحیح و مفید یک امر است، مانند هندوها که تصاویر بزرگان خود را جابجا بر در دیوار نصب میکنند امر دیگری. و همواره دیده شده است که چنین کارهای لغوی منجر به شرک میشوند، یعنی به سوی شرک سوق میدهند و مفاسد بزرگی از آنها پدید میآید، چنانکه در میان هندوها و نصارا پدید آمد. و من امیدوارم که کسی به نصایح من با دیدی عظمت و احترام مینگرد و پیرو راستین من است، پس از این از چنین کارهای دستکش بماند، وگرنه او برخلاف هدایت‌های من گام برمی‌دارد و در راه شریعت مرتکب گستاخی می‌شود. پس ما باید با دقت فراوان بررسی کنیم که هدف ما از نصب تصویر چیست. مبادا این هدف به هیچ وجه ما را به سوی شرک سوق دهد. سلام دادن به عکس‌ها و تعظیم درباره آنها همگی خیالات مشرکانه است. امروزه برخی از مردم در میان هندوها نیز همین گونه است که عکس‌های قدیمی در گذشتگان را نصب می‌کنند و روی آن حلقه‌های گل می‌آویزند. درباره برخی از عزیزان در گذشته در اینجا و در میان ما نیز گاهی در برخی جاها این رواج شده است که از آنها تصویر تهیه می‌کنند و وقتی می‌خواهند عکس خانوادگی دستجمعی بگیرند، قاب عکسی بزرگ را همراه خود می‌گذارند تا نشان دهند این بزرگان ما که فوت شدند تصویرشان اینجاست، آنها نیز در جمع ما حضور دارند. ایشان فرمودند که تمام اینها شرک است، این کارهای نادرستی است، اینها بدعت هاست و باید از آنها پرهیز کرد. برخی از افراد در عکس‌های عروسی نیز به همین شکل عکس میگیرند. گزارش‌هایی به دست من میرسد اگر عکس گرفتن تنها برای هدف نیک یا به عنوان یادگاری برای نگهداری در آلبوم ها باشد، این هم جایز است، اما تبدیل کردن آن به یک بدعت و تنها نصب کردن و سپس نگریستن به آن و صبح برخاستن و سلام دادن به آن کارهای نادرست است. همانگونه که حضرت مسیح موعود فرمودند. حضرت صوفی غلام محمد بیان می‌کنند برخی از اهالی آمریکا و ولایت اروپا ابراز تمایل کرده بودند که می‌خواهیم تصویر مدعی مسیح موعود را ببینیم. از این رو از حضرت عکس گرفته شد. در اینجا یک عرب به نام عبدالمحی زندگی می‌کرد. او کارت‌های بسیاری چاپ کرد که شبیه حضرت بر آنها نقش بسته بود و بدین گونه آن تصویر را منتشر ساخت.
هنگامی که حضرت دریافتند این عکس بر روی پستکاردها چاپ شده است بسیار ناخشنود شدند و فرمودند ما برای یک نیاز دینی عکس خود را انداخته ایم. ما اصلا نمیپسندیم تصویر ما وسیله امرار معاش قرار گیرد که منجر به شرک یعنی سوقدنده به سوی شرک شود. از این رو آن کارتها تلف شدند. حضرت مولانا غلام رسول راجیکی بیان میکنند هنگامی که با حضرت مسیح موعود بیعت کردم در نامه‌ای به خدمت حضرت عرض کردم که من این گونه وظایف و اوراد را انجام میدهم و همچنین عرض کردم از زمانی که بیعت کردم و آمدم از این سو مریدان پیرها به گفته آنان تصویر پیر خود را در ذهن مجسم میکنند. من با این خیال که وقتی مریدان پیرهای عادی چهره آنان را در ذهن مجسم میکنند پس چرا من چهره پیشوا مرشد خود را که مسیح موعود و مهدی موعود خدا هستند در ذهن مجسم نکنم، یعنی در تصویر ایشان را در دل خود بنشانم و سپس هر روز با در نظر گرفتن این تصویر بکوشم تا هر هدف خود را برآورده سازم. پس تصور شما از تصور تمامی آن پیرها با برکت‌تر، مفیدتر و مناسبتر خواهد بود. شما که مسیح موعود هستید در حالی که معلوم نیست آن پیرها و فقیرهای دیگر اصلا بر حق باشند یا نه. وقتی مردم تصور آنها را با خود به همراه دارند پس من تصور شما را هر لحظه در دل نداشته باشم. جناب راجیکی میگویند وقتی این مطلب را به خدمت حضرت اقدس نوشتم نامه‌ای به دستخط حضرت مولوی عبدالکریم از سوی حضرت مسیح موعود دریافت کردم که در آن نوشته شده بود تصور مخلوق به جز شرک نتیجه در بر ندارد. این تصوری که تو میکنی جز شرک هیچ چیز دیگر را در آن پدید نخواهد آمد. برای ذکر خدا نام الله کافی است و باید درود شریفی را خواند که مهر سنت پیامبر اکرم بر آن خورده است. پس از دریافت این نامه در همان دم این تصور را ترک کردم و فوراً سلسله اذکار و اوراد پیشین را نیز متوقف ساختم. جناب مستر سید نظیر احمد میگویند جناب سید فضل شاه مرحوم مهاجر قادیان برام بیان کردند که روزی که از دوستان درباره کیمیاگری حضرت مسیح موعود پرسید، حضرت فرمودند کیمیاگران در جستجوی رزق این گونه در به در و آواره میگردند، اما از آن اسباب صحیح که خدا به طور جایز برای حصول رزق قرار کرده است بهره نمیگیرند. کیمیاگران به مقام توکل دست نمییابند، از این روز که راههای درست و مشروع را رها کرده و خود راهی ابداع میکنند و نمیدانند که خدا میفرماید فالسماء رزقکم و میفرماید فالسماء رزقکم و ما توعدون و روزی شما و آنچه وعده داده میشوید در آسمان است. ما چنین افراد منحوسی را بزرگترین مشرک میدانیم. خدا در کلام پاک و کریم خود به مؤمن یک نسخه کیمیا را میآموزد که با عمل با آن خدا چنان که وعده داده است از آسمان رزق میدهد، اما این روزی تنها نصیب کسانی میشود که به سوی او روی آوردند. ایشان میفرمایند به مؤمن نسخه کیمیایی را میآموزد که انسان با عمل با آن به کیمیاگری حقیقی بدل میشود و خداوند خود تمامی نزاها رو را برآورده میسازد. چنان که خدا میفرماید و من یتق الله یجعل له مخرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب. و هر کس تقوی الهی پیشه کند خدا راه نجاتی برای او فراهم میکند و از جایی که گمان نمیبرد به روزی میبخشد. بنگرید وقتی به انسان متقی نعمتهای تمام جهان داده میشود پس محتاج چه کسی میتواند باشد؟ کسانی که تقوا پیشه میکنند خدا چنان اسبابی برایشان فراهم میسازد و از چنان جاهایی با آنان رزق عطا میفرماید که گمان آن را هم نمیبرند. پس فرمودند وقتی نعمتهای جهان میآید پس متقی محتاج چه کسی میتواند باشد؟ من میگویم اگر کیمیاگران آن وقتی را که در کیمیاگری تلف میکنند برای آفریدگار خویش صرف میکردند به تمامی خواستهای دل خود دست میافتند به شرط آنکه به درستی بر تقوا استوار گردند. کلام توحید محور ایشان وسیله عملیشان در این زمینه بر انسانهای نیک فطرت چه اثری میگذاشت؟ درباره حضرت میرزا بشیر احمد روایتی از یک بزرگوار مخلص بیان فرمودند. میگویند جناب میر عبدالرحمن افسر جنگلبانی بارامولای کشمیر در نامه‌ای به من نوشتند پدرم در ابتدا حنفی بود و سپس اهل حدیث شد. در آن زمان به دوست خود جناب مولوی محمد حسن مرحوم ساکن آسنور می گفت که
ما اکنون ادعا میکنیم که موحدان بزرگی هستیم، اما بعید نیست جماعت دیگری برایت که ما را نیز مشرک بگرداند. پدرم میگوید چنان که همان طور هم شد، زیرا ما حضرت عیسی را زنده کننده مردگان و خالق پرندگان میدانستیم. اما هنگامی که گوشهایم این اشعار اردوی حضرت اقدس مسیح موعود را شنید که اوست که در حقیقت آفریننده اغلب پرندگان است، بر این خداشناسی تو آفرین باد. ای مولوی، آیا توحید همین است؟ راست بگو از کدام دیو تقلید میکنی؟ در آن لحظه به هوش آمدم و شما دو برادر را در سرینگر نزد داییتان گذاشتم و با پای پیاده به قادیان رفتم و در آنجا به شرف بیعت نائل شدم. هم سخن مرا تبلیغ. حضرت مولانا غلام رسول راجیکی بیان میکنند گمان میکنم سخن از سال 1901 بود. روزی در بارگاه اقدس حضرت شرفیاب بودم که حضرت درباره توحید سخنرانی ایراد فرمودند و در میان آن فرمودند برخی از افراد در برابر احسان کسی پیش از آن که الحمدلله بگویند بلا فاصله جزاک الله میگویند، حالان که اگر با ژرف نگرسته شود از منظر معرفت این کلمه در درون خود گونه از جنبه شکر را نهفته دارد، زیرا ذات احساس کننده و از آن چیزی که به واسطه آن وی محسن گشته در حقیقت هر دو آفریده خدا هستند. از این رو بر کسی که مرهون احسان است واجب است که پیش از گفتن جزاک الله به توصیف تحمید الله بپردازد و نزول احسان الحمدلله بگوید، زیرا لحاظ معرفت و حقیقت ضروری است که در وهله نخست شکر خالق اسباب به جای آورده شود، سپس با آن شخص احسان کننده جزاک الله گفته شود. جناب برادر عبدالرحمن قادیانی در مقاله مشتمل بر جزئیات آخرین سفر حضرت مسیح موعود به لاهور می نویسند روز برآمد، منتظمین تدارکات ضیافت را آغاز کردند و اندک اندک کالسکای مهمانهای معزز و اشراف از راه رسید، اما حال حضرت مسیح موعود که قرار بود در سخن کنند همچنان نزار و ضعف همراه بود. ضعف بی حالی به حدی بود که با وجود آن مطلقاً هیچ امید به توانایی حضرت برای ایراد سخنرانی نمی‌رفت. با همین تصور حضرت مولانا نورالدین رضی الله عنه دستور فرمودند که شما خود تا حدی که اسباب ضیافت روحانی مهمانان که میآیند را فراهم آورید، چنانکه در وقت مقرر حضرت مولوی سخنرانی آغاز فرمودند. اما دیر نگذشت که آن ماه منور و خورشید فروزان شخصا بر ما طلوع فرمود، یعنی حضرت مسیح موعود اندکی بعد خودشان تشریف فرما شدند. حضرت مولانا نورالدین سخنرانی متوقف ساختند و حضرت پرنور ایستادند و خطاب به حضاران کمابیش 3 ساعت چنان سخنرانی پرشور ایراد فرمودند. از یک سو وضعیت بیماری به گونه‌ای بود که ایشان دشوار می‌نمود و از سوی دیگر هنگامی که آمدند 3 ساعت تمام سخنرانی پرشور، عارفانه و لبریز از علم و معرفت ایراد فرمودند که نه تنها خودی‌ها بلکه بیگانگان نیز به تحسین شگفتی واداشته شدند و چنان سراپا گوش جان سپرده بودند که گویی مسحور گشتند و چنان لذتی از این مائده روحانی احساس کردند که آنها را از غذای جسمانی نیز بینا ساخته بود. در سخنرانی حضرت چنان روانی موج میزد که یادداشت برداری دشوار میشد و در بیان چنان شوکت و قوتی نهفته بود که در آن جمعیت انبوه حتی صدای نفس کسی به گوش نمی‌رسید. حضرت با چنان شور و حرارت سخن میگفتند که همراه با اوج گرفتن سخنرانی خودشان نیز به سوی شنوندگان پیش می‌رفتند. من با چشمان خود دیدم و خوب متوجه هم شدم که حضرت چندین بار از میز چند قدم جلوتر رفتند. حضرت میز را پشت روی خود قرار نداده بودند، بلکه میز در پشت سرشان قرار داشت، یعنی میزی که چیده شده بود چنین نبود که پشت آن بایستند سخنرانی کنند، بلکه جلوتر از میز ایستاده بودند و به همین دلیل در حین سخنرانی و در اوج شور 1-2 قدم به جلو نیز میرفتند. این سخنرانی حضرت در حیات منزل جناب دکتر سید محمد حسین شاه نهایتاً 1 دهه پیش از وفات حضرت ایراد شد، یعنی 10 روز پیش از صورت گرفت که از آن به عنوان تکمیل تبلیغ و اتمام حجت یاد می‌کردند و پیش از آن نیز مکالمه با یک انگلیسی متخصص در علوم هیئت در طبقه فوقانی منزل جناب خواجه کمال الدین صورت گرفته بود، یعنی آن سفر دوره کاملا تبلیغی بود. علاوه بر این سخنرانی‌ها حضرت چندین سخنرانی کوتاه و بلند دیگر نیز ایراد فرمودند. سپس می‌نویسند در همین ایام در اثنای تصنیف پیام صلح شماری از بانوان هندو به غرض دیدار حضرت به صورت یک هیئت شرفیاب شدند، در حالی که حضور در منزل جناب دکتر سید محمد حسین شاه تشریف فرما بودند. حضرت از آنجا که بسیار مشغول بودند خواستند آنان را زودتر مرخص فرمایند، اما آنها عذر آوردند و پافشاری کردند، تقاضای فرمودن نصیحتی نمودند
با چنان کیفیتی درخواست کردند که حضرت با وجود مشغله فراوان درخواستشان را اجابت فرموده، به توحید سفارش نمودند و بتپرستی برحذر داشتند و بر ضرورت دعا و نیایش به درگاه خدا تاکید ورزیدند. این واقع دقیقا مربوط به که 2 روز آخر است، اما در اصل آن بانوان میخواستند بسیار بیشتر بمانند و سخنان بسیار از زمان مبارک حضرت بشنوند، اما به دلیل مشغله شدید حضرت ناگزیر و با اکراه خیلی زود رفتند. به همین ترتیبی که دیگر از سخنرانی حضرت به سبب برخی جملاتش و همچنین به این دلیل که آخرین سخنرانی بود طور خاص مشهور و زبانزد خدام است که در آن حضرت فرمودند بگذارید عیسی مسیح بمیرد که حیات اسلام در همین نهفته است، بگذارید مسیح محمدی بیاید که عظمت اسلام در گروه همین است. این بود شور و بیقراری ایشان برای اقامه توحید. با وجود بیماری و مشغله فراوان ایشان برای رساندن پیام اسلام، پیام توحید از هیچ کوششی دریغ نورزیدند و به هیچ مانعی اعتنا نکردند. پس همین تلاش همه‌جانبه برای رساندن پیام توحید و تبدیل آن به بخشی از زندگی خویش همان رسالتی است که امروزه بر دوش غلامان مسیح محمدی نهاده شده است. خدا به ما توفیق سرانجام دادن این مهم را عطا فرماید. درباره اوضاع جهان و به ویژه شرایط جهان اسلام همه آگاهند که چه می‌گذرد. به دعای بسیار نیاز است. آتش بس هرچند به ظاهر برقرار شده است اما پایدار به نظر نمی‌رسد. از این حالا شکاف‌هایی در آن پدیدار گشته است. تلاش حکومت اسرائیل در این است که به هر طریقی بر لبنان حمله کرده و ایران را تحریک کند تا آنها واکنش نشان دهند. اکنون که برخی از رهبران اروپایی نیز اقدام به محکوم کردن اصلاحی نمودند، دست کم صدای بلند شد و کم و بیش این افراد از خود اخلاقی بروز دادند، اما اینها در همین حد متوقف خواهند شد. اخلاق در آن نیز همین قدر است. پیش از این نه آنان میخواهند تلاشی کنند، در آنها جرأت و قدرتی است. به هر حال ما باید دعا کنیم خداوند متعال به جهان اسلام رحم فرماید. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.